سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز میخوام راجع به گوشی باهاتون صحبت بکنم که همه اونو به خاطر عملکرد خوبی که داره میشناسن، توان پردازشی بالایی که میتونه ارائه بکنه. گوشی ریلمی جی تی مستر که خب در زمانی که من دارم ویدیو رکورد میکنم، یعنی شهریور ماه سال 1401، قیمتش 9,500,000 تومان. البته برای ورژن 256 گیگابایتی یه ورژن 128 گیگابایتی هم داره که قیمتش حدود 7,200,000 تومانه. و باید بهتون بگم که توی این بازه قیمتی 3 تا رقیب دیگه هم داره. یکی گوشی گلکسی A53، یکی گوشی شیائومی 11T و البته گوشی شیائومی 11 لایت 5G NE که به زودی قراره اون گوشی رو هم بررسی بکنم. خب از طراحی اون شروع میکنم و قبل از هر چیز جعبه بزرگی که گوشی ریلمی جی تی مستر توی اون عرضه میشه خیلی کامله و باید دقت بکنید که این گوشی توی 3 تا رنگ عرضه میشه. اینی که اینجا در اختیار من رنگ مشکی براقمونه، جنسش از پلاستیکه ولی خب حالت براق داره و اثر انگشت رو خیلی سریع به خودش جذب میکنه که میتونه نکته منفی محسوب بشه، ولی به شدت خوش دسته. وزنش خیلی کمه، 177 گرمه و خب اومدن از یه باتری 4500 میلی آمپر ساعتی توی اون استفاده کردن که یک روز کامل میتونه باهاتون همراهی بکنه و یه شارژر فوق العاده 65 واتی که توی نیم ساعت میتونه گوشی رو از 0 تا 100 شارژ بکنه که به نظرم واقعا خیلی سرعت شارژ بالایی رو بهتون میده و میتونید خیلی سریع گوشیتون رو شارژ بکنید. سنسور اثر انگشت زیر صفحه نمایش قرار گرفته، همین قسمت پایینی، و خب به صورت اپتیکال سرعت نسبتا قابل قبولی داره و پاور باتن سمت راست قرار گرفته و سمت چپ هم دکمه برای کم و زیاد کردن صدا رو داریم. بالا هیچی و درگاه سیم کارت هم سمت چپ قرار داره که میتونید 2 تا سیم کارت رو توش استفاده بکنید و بدون جایگاهی برای قرار دادن مموری میکرو اس دی. پس خیلی مهمه که موقع خریدن این گوشی دقت بکنید که چه ظرفیتی رو انتخاب میکنید. پایین گوشی هم که پورت یو اس بی تایپ سی رو داریم و البته جک هدفون و یه دونه اسپیکر مونو که خب یه مقدار برای یه همچین گوشی ناامید کننده است که میان و از یه اسپیکر مونو استفاده میکنن. درسته که کیفیت صدای نسبتا خوبی رو میده ولی خب اگر استریو می بود خیلی بهتر میشد تجربه کاربری و تماشای ویدیو توی این گوشی که خب به نظر من نکته مهمیه. همونطوری که اشاره کردم چیپست خیلی خوبی توی این گوشی استفاده شده، اسنپ دراگون 778G که بسیار چیپست خوبیه، خیلی سرعت بالایی رو داره و میتونید اپلیکیشن های مختلف رو باهاش به راحتی اجرا بکنید. قشنگ سرعت بالا رو میتونید احساس بکنید موقعی که دارید با این گوشی کار میکنید. حتی گیمینگ رو هم میتونید باهاش پیش ببرید، بازی مختلف رو میتونید باهاش بازی بکنید. گیمرای نیمه حرفه‌ای میتونن یه نیم نگاهی به این گوشی هم داشته باشن، چون که موقع بازی کردن دماش هم خیلی زیاد افزایش پیدا نمیکنه و تجربه خیلی لذت بخشی از بازی کردن رو میتونید با این گوشی داشته باشید. نکته‌ای که وجود داره اینه که با اندروید 11 و ریلمی یو آی 3 عرضه میشه یه ریدیزاین خیلی کوچیک از همون رابط کاربری کالر او اس اوپو که به نظر من یکی از بهترین ها توی دنیای اندروید و امکانات خیلی خوب و جالبی رو میتونه در اختیارتون قرار بده، مثل اسمارت ساید بار، کویک لانچ یا اینکه بتونید اپلیکیشن ها رو با 3 تا انگشت به حالت اسپلیت اسکرین در بیارید. اپ کلونر رو داره که میتونید همزمان از 2 تا اپلیکیشن توی گوشیتون داشته باشید، یا اون شخصی سازی های جالبی که در مورد این گوشی وجود داره. مثلا میتونید آیکون های اون رو تغییر بدید، Always on Display یا لی‌آوت اپلیکیشن ها رو تغییر بدید که به نظرم خیلی امکانات جالبی هست. به نظر من صفحه نمایش گوشی ریلمی جی تی مستر واقعا کیفیت بالایی داره. یه پنل امولد که رفرش ریت 120 هرتزی داره، اندازه 6.14 اینچه و خب رزولوشنش فول اچ دی پلاس، تراکم پیکسلیش بالای 400 پی پی آی. بنابراین تمام اون چیزایی که توی صفحه نمایش می‌بینید به شدت شارپن. رنگ‌ها به نظر من عمق بالایی رو دارن و تماشای محتوا توش به شدت لذت بخشه. خبر خوب اینه که تا 1000 نیت روشنایی اون افزایش پیدا می‌کنه، بنابراین توی محیط خارجی هم میتونید باهاش به راحتی کار بکنید. من از این صفحه نمایش خیلی خوشم اومد و یه آپشنی وجود داره که میتونید دمای اون رو سردتر یا گرمتر بکنید. حتی یه کالر مود هم وجود داره که میتونید حالت رنگی اون رو بنا به سلیقتون تغییر بدید. میرسم به دوربین‌های این گوشی که همونطور که بهش اشاره کردم یه ستاپ سه‌گانه است. دوربین اصلی 64 مگاپیکسلی، یه دوربین
دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی و البته دوربین ماکرو با رزولوشن 2 مگاپیکسل. از دوربین اصلی شروع میکنم که واقعا عکسای خیلی خوبی رو در اختیارتون قرار میده. داینامیک رنجش کاملا قابل قبول، جزئیات بالاست، حتی میتونید سویچ بکنید روی اون حالت 64 مگاپیکسلی که بالاترین حد جزئیات رو بتونید توی عکساتون ثبت بکنید. فقط یه نکته‌ای که وجود داره اینه که احساس میکنم توی عکس‌ها رنگ‌ها یه مقدار اغراق شده است. بعضی جاها مثلا مثل آسمون می‌بینیم که انگار یه رنگ آبی روش کشیده شده، یا موقعی که از غروب آفتاب عکاسی می‌کنید رنگ زردش یه مقدار اغراق شده است که اگر این ماجرا رو بذاریم کنار، کلا تجربه عکاسی با گوشی ریلمی جی تی مستر تجربه خوبیه. میپردازم به دوربین دوم که دوربین اولترا وایده، نه مثل دوربین اصلی ولی خب میتونید عکسای نسبتا خوبی رو باهاش ثبت بکنید. داینامیک رنجش در حد دوربین اصلی نیست، از اون ضعیف‌تره، ولی خب کالر کانسیستنسی یا یکسان بودن رنگ‌ها بین این دوربین و دوربین اصلی نکته مثبتیه که در مورد این گوشی وجود داره و باید توجه بکنید که دو تا سنسور مختلف توی این دو تا دوربین استفاده شده. دوربین اصلی از سنسور ساخت برند آمنی ویژن استفاده کرده، ولی خب دوربین اولترا واید از برند سونی استفاده کرده، ولی وقتی که با هم مقایسه می‌کنید رنگ‌های مشابهی رو در اختیار شما قرار میدن. دوربین ماکرو خیلی کیفیت بالایی رو نداره و خیلی نباید انتظار زیادی رو ازش داشته باشید. دقیقاً مثل بقیه دوربین‌های ماکرویی که توی گوشی‌های میان رده به صورت معمول می‌بینیم. و البته دوربین سلفی 32 مگاپیکسلی که بجز اون رزولوشن بالایی که داره میتونه اسکین تون یا رنگ پوست واقعی رو در اختیارتون قرار بده. این نکته مثبتیه که در مورد این گوشی وجود داره. میتونید تصویربرداری با رزولوشن 4K رو هم داشته باشید به همراه EIS یا لرزشگیر الکترونیکی که کمک میکنه بتونید تصویربرداری نرم و روانی رو با گوشی ریلمی جی تی مستر تجربه بکنید. خب میرسم به سوالاتی که در مورد این گوشی وجود داره. پرسیدن که چند تا آپدیت رو قرار هست که دریافت بکنه. ما اندروید 11 عرضه شد، به اندروید 12 قراره که ارتقا پیدا کنه و اندروید 13 هم به زودی برای اون عرضه میشه و خب این آخرین ورژن از اندرویدیه که میتونید توی گوشی ریلمی جی تی مستر اون رو تجربه بکنید. پرسیدن که آیا میتونیم زبان سیستم رو به فارسی تغییر بدیم؟ نه، چنین امکانی وجود نداره. میتونید فارسی تایپ بکنید ولی زبان سیستم رو نمیتونید به فارسی تغییر بدید. خب در نهایت باید بهتون بگم که گوشی ریلمی جی تی مستر از نظر من واقعا میتونه انتخاب خوبی باشه. نقاط ضعف خاص خودش رو هم داره، مثلا همون نداشتن اسپیکر استریو یا کیفیت ساخت معمولی، ولی خب اینا رو اگر بذاریم کنار واقعا ارزش خرید بالایی رو داره. چیپست خیلی خوبی داره، صفحه نمایش واقعا خوبی داره، باتریش معمولیه ولی خب اون شارژری که همراه باش عرضه شده میتونه خیلی سریع اون رو شارژ بکنه و خب دوربینای خوبی داره، مخصوصا دوربین اصلیش که میتونید عکسای خیلی خوبی رو باهاش ثبت بکنید. توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد این گوشی چیه و آیا توی این بازه قیمتی اونو به بقیه رقبا ترجیح میدید یا نه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید و اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیوها رو کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.